से यार तू मेरे इश्क दा निकले आ बेवफा तू अखा किसे होर नाल लाइया सदा मैं मने तू मेरा ते मैं तेरे यार हुन दस मैं किवे वंडा अपनी जिंद जानिया عزیزم پیش دکتر بریم. نه همینجوریش هم هشتمون گروی نوهمونه. پول دکتر رفتن رو نداریم. تو نگران نباش، من خودم یه کاریش میکنم. از کجا؟ زن برای روزای بعد همیشه یه پسندازی داره. به هم اعتماد کن. تو امیدواری که من خوب میشم؟ آره؟ نمیدونم ولی تا آخرین نفسم برات میجنگم، قول میدم. سنم دعا عزیزم، تو چطوری؟ چه خبر؟ بعد مدت ها دیدمت. کجا بودی تو؟ من همین جاهام. تو کجا بودی دختر؟ خیلی خوشحالم که میبینمت. انگار دارم خواب منم میبینم. همینطور عزیزم. بگو ببینم کی برگشتی؟ 6 ماه برگشتم. که اینطور؟ مردم راست میگفتن دنیا واقعا کوچیکه. بعد مدت ها دیدمت ولی بالاخره دیدمت. چی شده؟ چرا گوشیت خاموشه؟ شماره قدیمی تو عوض کردی؟ فکر کردم که کلا رفتی اون دنیا. به این راحتی رفتنی نیستم. من باهات قهرم. آخه چی بگم عزیزم، زندگی اینقدر سخت شده که نمیدونم تو دنیا چی میگذره. خیلی سخت شده. دعا میدونی؟ تو هنوزم مثل قدیمیایی عوض نشدی دختر. امروز دیگه ولت نمی کنم. بریم یه چیزی بخوریم؟ عزیزم خیلی دوست داشتم ولی خب شوهرم خونه تنهاست، باید برم. شوهر؟ به به، خانوم ازدواجم کرده. بهت تبریک میگم. عوض کردن دوست بچگیت که به کنار، تو حتی لازم ندونستی بهم بگی. واسه همین گوشی خاموش و خانمم کم پیدا، مشغول خانواده شوهر، مادر شوهر و خواهر شوهر و اینا بودی. اصلا اینطور نیست. شماره تو بده به من، رفتم خونه بهت زنگ میزنم و فصل حرف الان با هم میزنیم. میومدی دو.
الان نمیتونم عزیزم، شماره‌تو بنویس. حالا که ازدواج کردی واسه خونه رفتن عجله داری؟ بگیر و حرفمو بشنو. تو امشب شام مهمون منی و حتما باید بیای. برای چی سنم؟ خیلی هم نیازه. بعد مدت ها دیدمت. مواظب خودت باش و حتما بیا. باشه؟ منتظرتم. حتما. خداحافظ عزیزم. خداحافظ. سلام، خوش سرویسی که سفارش داده بودم آماده است؟ بله بفرمایید. تو اون نورو یادته که همش کتاب میخوند و دور اطرافش پر از کتاب بود؟ نور؟ ای بابا، همون نوری رو میگم که همش سرش تو کتاب بود و درس میخوند. آره بابا یادم اومد. نور رو میگی که همش اذیتش میکردی، همین که سرش رو برمیگردون با صورت مظلوم خودتو مشغول کتاب خوندن میکردی. بیچاره همش گیج بود. کی داره اذیتش میکنه؟ دقیقاً همونو میگم. اون خیلی خوششانس در اومد دختر. چطور؟ شنیدم با پسری که ازدواج کرده. پسر خیلی پول داره. آره ممکنه. شاید یکی از فامیلاشه. آره اون پسر عمشه. تو عروسی یکی از آشناها دیدمش. یه جوری ازش تعریف میکرد انگار چه عتیقه‌ایه. بیخیال، تو بگو شوهر تو چطوره؟ خیلی خوبه. اوه اینقدر خجالتی. با عشق ازدواج کردین یا کسی معرفی کرد؟ ازدواج با عشق بوده، سنتی نبوده. این چطور ازدواجی شد؟ نکنه فرار کردین ازدواج کرد؟ راستش نه، ولی بعضی موقع ها اونطوری نمیشه که ما میخوایم. اون چیزی که تو تقدیر آدم ها نوشته شده رو نمیتونیم تغییرش بدیم. چی شده؟ تو خوبی؟ ببینم زندگیت خوب میگذره؟ نکنه مادر شوهر و خواهر شوهرت اذیتت میکنن؟ اگه اینطوریه به من بگو، خودم حسابشونو میرسم. مثلا این چیزا نیست. پس مشکل چیه تو؟ امروزم غمگین به نظر میرسیدی. نکنه با شوهرت مشکلی داری؟ نه اصلا همچین چیزی نیست. اون خیلی خوبه. یه شوهر ایدئاله، حواسش به منم هست. خیلی خانواده دوسته. مادر شوهر و پدر شوهرم قبل از ازدواجمون فوت کردن و خواهر شوهرم ندارم. فقط یه برادر شوهر دارم که اونم با ما زندگی نمیکنه. درسته. حالا تو بگو، ازدواج کردی یا نکردی؟ تصمیمت چیه دختر؟ آره دارم ازدواج میکنم. خیلی هیجان زدم، یه کمی استرس دارم و یه خوردم میترسم. اما دعا، بالاخره یه آدم خوب پیدا کردم. بذار عکسشو بهت نشون بدم و تو هم خوشت میاد. آره تو هم میپسندیش. بذار ببینم. خیلی دوست داشتنه. تو هم حتما خوشت میاد. ببین خیلی خوبه و خیلی مواظبمه. تو کانادا همدیگر رو دیده بودیم. تو شرکت بابام دیدمش. تو با این ازدواج میکنی؟ آره چطور؟ خوبه مگه نه؟ خیلی دوستم داره. منم نفهمیدم که اینقدر عاشقش شدم و به تفاهم رسیدیم. چقدرم به هم میایم. چند روز دیگه عروسیمونه. تو هم حتما باید بیای. خیلی کارا باید انجام بدیم و قراره خیلی بهمون خوش بگذره. بگو دیگه چی شده؟ چرا این حرفو میزنی؟ چشاتو ببند. باشه بیا، چشمو بستم. حالا بگو. المیر بگو من چشمو باز کنم یا همینطوری وایسم اینجا؟ حالا بازش کن. المیر من باورم نمیشه.
نمیتونم باور کنم که اینقدر خوش شانسم. خوششانس منم که تو رو پیدا کردم عزیزم. تو با بقیه فرق داری المیر. آره اونا که هستن. داداشت منو قبول میکنه؟ آره. چرا قبول نکنه؟ تو عشق منی. آره ولی این موقعیت من و تو زمین تا آسمون فرق میکنه. تو عشق هیچ بهونه‌ای وجود نداره. ولی تو میدونی عشق دختر پایین شهری یا مردم جرم میدونن. عشق جرمیه که به اختیار هیچ کسی نیست. نگران نباش، من کنارتم. این بالا شهری ها، پایین شهری ها، سطح طبقتی ها بذار کنار عزیز دلم. من به این چیزا اعتقاد ندارم. تو فقط برای من مهمی. تو این دنیا فقط تو رو دارم. الو. باشه خیلی خب، من انجامش میدم، نگران نباش. تو اینجا چی کار میکنی؟ میخوام باید حرف مهمی بزنم. من برای حرفای بیهوده تو وقت ندارم. از اینجا برو. تو باید حرفامو بشنوی. بدون شنیدن حرفام نمیتونی از اینجا بری. مشکلت چیه؟ تو از من چه میخوای؟ المیر تو این کارو نمی کنی. چی کار میکنی؟ بگو چی کار میکنی؟ من اون کاریو میکنم که فکرش هم نمیتونی بکنی. اون واقعیتی که تو قلب ویران شده من خاک شده، اون واقعیت رو جلوی همه آشکار میکنم. هر کاری دلت میخواد بکن، ولی یادت باشه که نمیتونی به هم آسیبی برسونی. تو اینطوری فکر میکنی المیر؟ بهت میگم از زندگی سنم برو بیرون، فهمیدی؟ المیر با تو هم حرفمو گوش میدی یا نه؟ دارم بهت هشدار میدم. داری چی کار میکنی؟ از تنهایی من سوء استفاده نکن. از خودت خجالت بکش. تو مگه آبرو نداری؟ خجالت؟ آبرو؟ خجالت تو کجا بود وقتی داشتی آبروی منو میبردی؟ گناهو همیشه یه مرد میکنه ولی تاوانشو یه زن پس میده. چه مزخرفی داری میگی؟ چرا دوباره اومدی تو زندگیم؟ چرا از زندگی من بیرون نمیری آخه؟ اومدم بهت هشدار بدم صنمو رها کن، فهمیدی؟ چی میگی؟ بابا من دارم با صنم ازدواج میکنم. اون دوست منه، بیشتر از تو به من اعتماد داره. نمیذارم این ازدواج صورت بگیره. چی داری میگی؟ من صنمو دوست دارم. عشقم واقعیه و هیچ کس نمیتونه جدامون کنه. یه جوری حرف میزنی انگار میدونی عشق یعنی چی. ادعای عشق و عاشقی رو برای منم داشتی، چی شد؟ تو اشتباه منی. تو بزرگترین اشتباه زندگی منی. تو یه زن خائنی. من عاشقت بودم ولی تو رفتی با داداشم ازدواج کردی. از سر لجبازی این کارو کردی؟ عجب آدم رذلی هستی. دلیل اون خودت تویی المی. اینو خیلی خوب میدونی. تو یه آدم حیله‌گر و فریبکار هستی. فکر کردی دل مردم بازی شطرنجه، ولی یه چیزی رو یادت باشه، تو این بازی اگر وزیر بیرون بشه همه یه بازی تموم. دیگه کافیه. این مزخرفات تو تمومش کن. من اونو دوست دارم و تو هم یه زن خائنی و این واقعیته. حالا از اینجا برو. زود باش، گم شو از اینجا برو. سنم این یه آدم فریبکار. کافیه.
سنم به حرفم گوش بده. سنم حرفمو گوش کن. سنم لعنتی. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. موضوع چیه؟ چرا هی بهم زنگ میزنی؟ من نمیخوام باهات حرف بزنم. من به حرفات باور ندارم. شما دوتا با هم منو فریب دادی. ببین دعا یه زن هیلگر رو فریب کنه. من نمیدونستم اون میاد که خوشحالی ما رو از بین ببره عزیزم. کی هیلگر و کی فریب کار؟ اینو خدا میدونه. یه طرف دوستم و یه طرف تو. به کی اعتماد کنم؟ به من اعتماد کن دیگه. ببین من قبول دارم که اون نامزد سابقمه، ولی الان من تو رو دوست دارم. هر آدمی یه گذشته‌ای داره و اون گذشته منه. حال و آینده من تویی. اصلا من دوستت دارم، باور کن. چی کار کنم که اینو باور کنی؟ المیر، دعا که ازدواج کرده، پس حالا ازت چی میخواد؟ اگه هنوزم شما دوتا با هم در ارتباطین، پس از طرف من آزادین و میتونین تصمیمتون رو بگیرید. تصمیم گرفته میشه، ولی تصمیمو تو میگیری. اما قبلش باید به حرفم گوش بدی. سلام، تلاش کن حرفمو بفهمی. دعا زن داداش منه. اون واسه من ادعای عاشقی میکرد، ولی رفت با داداشم ازدواج کرد. حالا که داداشم سرطان داره، اون منتظره که کی داداشم بمیره و بیاد با هم ازدواج کنه. واسه همین نمیتونه ببینه که من ازدواج میکنم. نمیتونم باور کنم. من کاملا گیج شدم. وقتی عکس تو به توها نشون دادم، اون هیچ واکنشی نشون نداد. فقط دعا همینقدر گفت که یه برادر شوهر داره که جدا زندگی میکنه. تو خودت فکر کن. حتما تو دلش چیزی بوده که ازت پنهان کرده. من تو رو دوست دارم، واسه همین دارم واقعیت رو بهت میگم عزیزم. انقدر شرایط بد شده که من از همه چی متنفرم. ببین سنم، تو به خاطر اون زن هیلگر و فرصت طلب خودتو گیج نکن. هدف اون من نه، بلکه دارایی منه. اون میخواد صاحب ثروتم بشه. اون با تو که هیچی نمیذاره با هیچ کسه دیگه یه ازدواج بکنم عزیز دلم. بگو ببینم خوشگله. ببین وقتی آدم عاشق یکی میشه دیگه نمیپرسه که چقدر خوشگله. شاید اون از همه خوشگل‌تر باشه. این عشق عزیز دلم. آب نیست که هر وقت تشنت شد بگی یه لیوان آب بده. برای آب باید هزینه شو داد، به همون قیمتی که تشنه‌های کربلا پرداخت کردن.
از دست من عصبانی؟ چرا اینجا اومدی؟ میخواستم همه چی رو بهت بگم. واقعا؟ پس چرا نگفتی؟ شایدم طمع پول انقدر دیوونت کرده بود که نتونستی فکر بکنی. پس یه کاری میکنی، به هم بگو چقدر پول میخوای که من و علمی رو به حال خودمون بذاری. پس اون فریبکار گوش تو رو علیه من پر کرده دختر. ببینم تو فریبکاری یا اون؟ چی داری میگی؟ واسه یه عشق چند روزه با دوستت همچین رفتاری میکنی؟ اونم دوستی که همیشه تو رو مثل خواهرش میدونسته. کدوم خواهر؟ چه خواهری؟ همونی که اصلا به من نگفت ازدواج کرده؟ همونی که هیچ وقت با هم در ارتباط نبود ولی حالا که دارم زندگیمو سر و سامون میدم یهویی سر و کلش پیدا شده که خوشی و خوشبختی منو به هم بزنه؟ به هم فرصت بده، همه چی رو برات توضیح میدم. قبل اینکه من بیشتر از این اعصابم خورد بشه و بهت بی احترامی کنم بهتر از اینجا بری. ببین سنم، هیچ کس بهتر از من علمی رو نمیشناسه. اون دروغگو و فریبکاره و داره بازیت میده. باهاش ازدواج نکن، پشیمون میشی. بهت گفتم برو و تلاش کن دیگه با من روبرو نشی وگرنه برات بد میشه. سنم تو نمیفهمی، اون دروغگوه، داره بازیت میده. اون یه آدم شیاده. کدوم خواهر؟ چه خواهری؟ همونی که اصلا به من نگفت ازدواج کرده؟ همونی که هیچ وقت با هم در ارتباط نبود ولی حالا که دارم زندگیمو سر و سامون میدم یهویی سر و کلش پیدا شده که خوشی و خوشبختی منو به هم بزنه؟ بهت گفتم برو و تلاش کن دیگه با من روبرو نشی وگرنه برات بد میشه. چی شده؟ آروم باش، آروم باش. نه الان داروهاتو برات میارم. صبر کن باشه. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. ماشالله ماشالله، چشم حسودا کور. لازم نیست انقدر زبون بریزی. چرا؟ وقتی خانم آدم اینقدر خوشگل باشه باید هم براش زبان بریزی. که اینطور؟ دوستت دارم. مطمئنی؟ 100%. شما خانم واقعا حسود هستین. درست میگیم. تو مسئله عشق ما زنا واقعا خیلی حسودیم. وقتی یکی رو دوست داریم دیگه به کس دیگه فکر نمی کنیم. اما مردا، دل مردا تو مسئله عشق خیلی بزرگه.
اگه 10 تا زن تو دلش باشه جا واسه 11می هم هست. چه شوخی جالبی. این شوخی نیست، من جدیم. لطفاً جدی نباش. من همیشه دوست دارم که خانومم با لبخند حرف بزنن، نه جدی. اگر حاضر شدی پس بریم. من که حاضرم. تو باید حاضر بشی. من لباساتو برات میارم. داری به چی فکر میکنی؟ مگه دکتر نگفت زیاد فکر و خیال نکنی؟ من خیلی خوششانسم. دارم فکر میکنم تو زندگیم چه کار نیکی کردم که خدا عشق تو وجود تو رو نصیب من کرده. هر چقدر شکرگزاری کنم بازم کمه. از خدا میخوام هیچ وقت تو رو از من نگیره. خوششانس منم. انشالله خدا همیشه همینطوری ما رو کنار هم نگه داره. آمین. خب دیگه سوپتو تموم کن، بعدش داروهاتو بخور. المیر، من از کی دارم بهت زنگ میزنم؟ چرا گوشی تو بر نمیداری؟ تو دوباره مشروب خوردی؟ المیر مگه من نگفته بودم دیگه؟ این چه حال روزیه؟ المیر عمو راشد، ببین زنم، هیچ کس بهتر از من المی رو نمیشناسه. اون دروغگو و فریبکاره و داره بازیت میده. باهاش ازدواج نکن، پشیمون میشی. آبروی منو که جلوی همه بردی. منم این کارو نکردم فیده. واقعا؟ پس کی گفت که تو این کارو بکنی؟ قلبم. از اینکه تو رو از دست بدم ترسیدم.
عشق من نمیذاره که تو مال کسی بشی. من اینجور عشقی نمیخوام که پدر و مادرمو به خاطر من بی‌آبرو کنه. طلاهام کجاست؟ دارم میپرسم طلاهام کجاست؟ صدا تو بیار پایین. من سر و صدا رو دوست ندارم. هم دزدی میکنی هم پررویی؟ مزخرف نگو. تو خجالت نمیکشی به شوهر تهمت دزدی میزنی؟ خجالت؟ خجالت من باید بکشم که تو رو؟ اگه اینقدر بی‌اعتماد بودی پس قایمش میکردی. چه نیازی بود جلوی دست بذاریش؟ درست میگی. اما من از کجا میدونستم که مار تو آستینم دارم پرورش میدم؟ دارم متنفر میشم از تو، از این وجود نحست. عزیزم، من همسرتم و همه چیه تو حق منه. فهمیدی چی گفتم؟ کدوم حق؟ تو تا امروز کدوم حق شوهر بودن تو به جا آوردی؟ تو لیاقت دوست داشتن نداشتی. دعا راست میگفت. اون راست میگفت که من پشیمون میشم. اون درست میگفت. من امروز اشتباهمو احساس کردم. فهمیدم که ازدواج کردم با تو چه اشتباه بزرگی بوده. هلمیر، اگه بازم به این کارات ادامه بدی من برای همیشه ترکت میکنم و میرم. ازت طلاق میگیرم. چی؟ تو باشه طلاق بگیر. طلاق بگیر دیگه. من کی مانعت شدم؟ لطفا طلاق بگیر. وقتی چشمت از عشق کور بشه واقعیت رو نمیبینه. من واقعا از عشق تو کور شده بودم. الان دیگه میرم. برای همیشه از اینجا میرم. اگه میری خب برو. من کجا پیش پات افتادم و التماست کردم آخه. برو دیگه. بجان برو بندیلتو ببند و برو. زود باش، درم که بازه. راحت از اینجا برو. حتی یه کاری کن. بابات که مرده، تا میتونی بری پیش اون دوست دعا و هر دوتون زانوی غم بغل بگیرین. باباتم که برات فقط یه خونه و کلی بدهی باقی گذاشته. خدا روحشو شاد نگه داره. ولی فردا اونم بانک واسه بدهیتون میگیره. پس لطفاً وسایلتو جمع کن و از این شب برو.
با خودم چیکار کردم؟ ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. علمی، به من نگاه کن، به من نگاه کن. من بهت التماس میکنم، به من و بچه آیندت رحم کن. علمی خواهش دعا میکنم. مزخرف نگو. من دختره پایین شهری مثل تو رو خیلی خوب میشناسم. شماها به اسم بچه هر جور تهدیدی میکنین. تو چه میخوای؟ که گناه یکی دیگه و بچه یکی دیگه رو من گردن بگیرم؟ گناه نیست، این بچه ماه. من کجا برم؟ لطفاً علمی، لطفاً ولم کن. علمی، به حرفم گوش کن. اینجا چه خبره؟ داداش هیچی نیست. این یه دختر فریب کاره. پسر یه پولدار رو تو دامش میندازه. الانم اومده اینجا منو به دام میندازه. اشکاش نشون میده که داره راست میگه. داداش شما حرف برادرتو ول کردی و حرف یه دختر غریبه رو باور میکنی؟ آره باور میکنم. میدونی چرا؟ چون من ذات تو رو خیلی خوب میشناسم. برات بهتر همینه که با احترام قبولش کنی، فهمیدی؟ خودت فکر کن یه دختر بی‌پناه کجا بره آخه؟ بره به جهنم. این به من ربطی نداره. علمی درست حرف بزن. علمی، حرفمو بشنو. ما میشینیم و حرف میزنیم. علمی خواهش میکنم نرو. علمی منو رها نکن. علمی نرو. من میرم. علمی باشه. اگه اینطوریه پس درسته، من خودمو میکشم. حالا ببین این چه دیوونگیه هان؟ برای اون آدم بی احساس میخوای 2 تا جونو بگیری؟ چی کار کنم؟ من تو این دنیا کسی رو ندارم. بعدا من جواب این بچه رو چی بدم؟ من بهش جواب میدم. من براش پدر میشم. بعدش ما ازدواج کردیم. بعد چند وقت از ازدواجمون دعا بچهش سخت شد. خیلی افسرده و غمگین بود. خیلی. وقتی بعد چند مدت حالش خوب شد، من مبتلا به سرطان شدم. اون دختر ساده، مظلوم و خیلی دوست داشتنی بود. تو هر شرایطی اون منو تنها نمیذاشت. وقتی اون از بیماری منو ازدواج علمیر با خبر شد خیلی نگران شد، چون واقعیت علمی رو ما میدونستیم. دعا اولین دختر تو زندگیش نبود. دعا براش یه هوس چند روزه بوده. اون فقط دخترای پولدار رو هدف قرار میداد. طمع پول داشت. اون از بچگی همیشه عادت داشت که از بقیه سوء استفاده کنه. بعدش یه روز وقتی دعا داشت از خونه بیرون میرفت گفت میخواد دوست بچگیشو از دست علمیر نجات بده.
ولی اون دیگه برنگشت. اون با یه ماشین تصادف کرد و خبر مرگش اومد. ببین، اون به من زندگی داد، ولی خودش به کام مرگ رفت. دعای عزیز، لطفا منو ببخش تو. من به حرفت گوش ندادم. عشق 4 روزه علمی انقدر منو دیوونه کرده بود که من دوستی که برام خواهر بود و از دست دادم. منو ببخش تو. गवाह से यार तू मेरे इश्क दा निकले आ बेवफा तू अखा किसे होर नाल DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.